بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خدا و با سلام خدمت دانشجویان عزیز. دوستان عزیز، ما برای اینکه بتونیم برنامه آردینیو رو اجرا بکنیم دقت داشته باشید که وقتی که به سایت آردینیو وارد میشید میتونید از آدرس www.arduino.com استفاده بکنید و به بخش دانلود مراجعه بکنید و با توجه به سیستم عاملی که دارید و ویندوزی که هستش متناسب با ویندوزتون سیستم رو انتخاب بکنید و برنامه آردینیو خودتون رو شروع به دانلود بفرمایید و در واقع اون رو بر روی سیستم در واقع نصب بکنید. خب گزینه دانلود رو کلیک میکنید و برنامه آردینیو رو نصب در واقع دانلود میکنید و بعد از اینکه برنامه رو دانلود کردید اون رو اکسترکت بفرمایید و بعد از اکسترکت کردن اون رو شروع بکنید به نصب برنامه آردینیو. خب گزینه آردینیو دات اکس رو اگر اجرا بکنید می‌بینید که وارد محیط برنامه‌نویسی شده آردینیو میشید و میتونید توی این دو در واقع محیط برنامه خودتون رو بنویسید. اما برای اینکه بتونید بوردهای آردینیو رو نصب بکنید و به سیستمتون متصل کنید لازم هستش که اون بورد رو به کامپیوترتون متصل کنید و بعد از اینکه اون رو متصل کردید در واقع درایور رو میشناسه و بعد درایور رو نصب میکنه. اگر برای شما درایورتون رو مشخص نشد و نصب نکرد میتونید از قسمت دیوایس منیجر سیستمتون در واقع اون بورد آردینیو رو توی قسمت پورت ها روی درایوری که وجود داره رو کلیک بکنید و بعد آپدیت درایور رو انتخاب بکنید و بعد بر اساس آدرس فایلی که اکسترکت کردید رو بهش بدید تا در واقع بورد آردینیوتون رو بشناسه و بعد درایور اون رو نصب کنه و اون رو بشناسه و بعد درایور در واقع بورد آردینیوتون که از نوع مگا هستش اینجا نصب میشه. خب اولین برنامه‌ای که ما می‌خوایم با آردینیو بنویسیم مربوط به بورد آردینیو یونو هستش و برای روشن کردن در واقع LED هستش که روی بورد خود آردینیو وجود داره و پایه 13 بورد آردینیو به اون متصل هست. خب شما اینجا موقعیت LED رو میتونید مشاهده بکنید و به خاطر همین وارد نرم افزار آردینیو میشین و شروع میکنید به نوشتن کد. اما اون چیزی که مورد نیاز هست این هستش که همونطور که توی این برنامه میبینید به صورت پیش‌فرض هستش. دو قسمت رو به خودش اختصاص میده. بخش اول بخش حساب هستش که ما میتونیم دستوراتی که توی این بخش می‌نویسیم یک بار فقط اجرا میشه و مربوط معرفی پورت ها و معرفی در واقع قطعاتی هستش که به بورد آردینیو متصل کنید و در بخش دوم که در واقع مربوط به لوپ برنامه هستش معمولا برنامه اصلی برنامه آردینیو هستش که مکررا تکرار میشه و در اون قسمت میتونید بنویسید. خب همونطور که توی بورد آردینیو دیدید LED مربوط به پورت شماره 13 بورد آردینیو میشه و برای اینکه ما بتونیم اون در واقع LED رو روشن و خاموش کنیم باید دستور خاموش و روشن شدن و در واقع مشخص کردن پورت 13 رو ما مشخص کنیم. خب پس مشخص میکنیم که پین شماره 13 ما به عنوان خروجی هستش و از ما دستور میگیره و ما به اون دستور میدیم. پس از دستور پین مود استفاده میکنیم و در واقع پین مود میزنیم کد پین شماره 13 و نوعش رو میذاریم به صورت آوتپوت در نظر میگیریم و در آخر هم سمیکالون رو میذاریم و
میتونید از کامنت هم استفاده بکنید که در واقع توضیحی رو برای این خط از دستورات بنویسید که هر یک از دوستان و کاربران دیگه که خواستن برنامه شما رو استفاده بکنن در واقع توضیحات مربوط به عملکرد اون خط رو هم بدونن و بتونن از اون استفاده کنن که ما حالا اینجا نوشتیم که این خط مربوط به در واقع خروجی برنامه هستش و پورت شماره 13 مشخص کنیم. خب پس ما با این دستور تونستیم به آردوینو بفهمیم که پورت شماره 13 پورت خروجی هستش و در واقع ما به اون میتونیم ولتاژی اعمال بکنیم و اون رو به عنوان خروجی در واقع به عنوان یک LED که روشن خاموش میشه اون رو مد نظر قرار بدیم. پس ما در قسمت لوپ برنامه از دستور دیجیتال آن استفاده میکنیم و میتونیم اون رو مشخص بکنیم که در واقع پورت اون به چه صورت عمل میکنه. خب دستورات به رنگ در واقع نارنجی رنگ هستش و مشخص میکنه که در واقع ما از چه دستوری استفاده. پس میگیم که از دستور دیجیتال رایت استفاده میکنیم، پورت شماره 13 رو مشخص میکنیم و بعد مقدار های رو براش مشخص میکنیم که در واقع اون در واقع به صورت دیفالت در واقع نیست و اون رو اشتباه نوشتیم. خب پس ما این رو درست می‌نویسیم و بعد می‌بینیم که دستور به رنگ نارنجی کردیم و بعد علامت سمی‌کولن رو در انتهاش قرار میدیم. ما با این کار میگیم که دستور در واقع روشن کردن پین شماره 13 رو به آردوینومون دادیم. حالا برنامه رو روی بورد اصلیمون در واقع آپلود میکنیم. قبل از اون برنامه رو سیو میکنیم روی کامپیوتر و درخواستمون و بعد شروع میکنیم برنامه رو کامپایل میکنیم روی بورد و آپلود میشه روی بورد. خب اگر دقت داشته باشید اگر بوردمون در واقع به سیستم متصل نباشه و نتونه شناسایی بکنه خطایی به ما میده که اینجا هم مشاهده میکنید نتونسته بورد رو شناسایی بکنه و در واقع برنامه رو نتونسته روی بورد آپلود بکنه و در واقع عملیات کامپایل رو انجام بده. پس برای همین ما باید دوباره به قسمت تولز بریم، قسمت بورد ها بریم، بورد خودمون رو مشخص کنیم که حالا آردوینو یونو هستش و بعد به قسمت پورت میریم و بعد در بین پورت هایی که وجود داره که در واقع نوع پورت رو مشخص کنیم که بوردمون در واقع به کامپیوتر متصل شده. که حالا اینجا بورد کام 3 هستش که ما اون رو انتخاب کردیم و برای اینکه بخواید مطمئن بشید می‌بینید که پورتمون به چه صورت در واقع انجام میده و اون رو کانکت میشه. خب حالا اگر دقت داشته باشید پورت رو هم مجددا اگر از کامپیوتر خارج کنیم و مجددا اون رو به کامپیوتر متصل کنیم می‌بینید که اون پورت در واقع تو پورت 13 فعال میشه و به پورت 3 نمایش داده میشه. خب برنامه رو آپلود میکنیم و بعد میبینیم که برنامه به درستی در واقع کار میکنه و LEDش که روی بورد هستش روشن میشه. خب من یه کامنت رو هم اینجا می‌نویسم که مربوط به روشن کردن بورد در واقع LED روی بورد هستش. برای خاموش کردن میتونید در واقع ولتاژ سطح پایین رو در واقع اعمال بکنید و به جای کلمه های از کلمه لو استفاده بکنید و اون رو خاموش کنید. پس دقت داشته باشید که برنامه در قسمت اول به عنوان خروجی پورت شماره 13 رو در نظر گرفتیم و بعد توی برنامه اصلی نوشتیم که این LED رو برای ما خاموش بکنه و در واقع بورد اصلی LED خاموش میشه. پس وقتی که برنامه رو آپلود میکنید میبینید که LED روی بورد اصلی خاموش میشه و این ولتاژ صفر به اون اعمال میشه. خب
حالا برای اینکه من بتونم این LED رو به صورت متناوب در واقع روشن و خاموش بکنم، باید توی قسمت لوپ برنامه از کدهای دیگه‌ای استفاده بکنم. پس من این رو برمیگردونم به حالت اولیه خودش که اون روشن بشه و برای اینکه بخوایم یک وقفه توی آردوینو استفاده بکنیم از دستور دیلی استفاده میکنیم. دقت داشته باشید دستور دیلی اعداد رو به صورت میلی ثانیه در نظر میگیره. پس ما میگیم که 1000 میلی ثانیه توقف کنه و بعد در واقع LED رو برای ما خاموش کنه. پس دیجیتال رایت دوباره پین شماره 13 و مقدارش رو لا میکنیم که 0. پس با این دستور میبینید که در ابتدا LED رو روشن میکنه، 1000 میلی ثانیه روشن میمونه LED و بعد از 1000 میلی ثانیه مجددا LED رو خاموش میکنه. و چون این دستور تو قسمت لوپ برنامه قرار گرفته مکررا هی تکرار میشه، در نتیجه LED روی بوردمون به صورت چشمک زن و به صورت متوالی قرار میده. خب برای خاموش شدن هم من دوباره از دستور دیلی استفاده میکنم و 1000 میلی ثانیه هم چراغ رو خاموش نگه میدارم. خب در بخش اصلی میبینید که در واقع پین شماره 13 روشن میشه، 1000 میلی ثانیه روشن هستش یا 1 ثانیه صبر میکنه، پین خاموش میشه و 1000 میلی ثانیه صبر میکنه و مجددا همین حلقه هی تکرار خواهد شد و برای شما به صورت متوالی LED به صورت چشمک زدن روشن و خاموش میشه و این برنامه رو روی بورد آردوینو آپلود میکنید و اگر دقت داشته باشید میبینید که برنامه به صورت صحیح کامپایل میشه و LED روشن و خاموش میشه. خب در بسیاری از مواقع بهتر هستش که ما متغیرهایی رو تعریف بکنیم که از این متغیرها توی برنامه استفاده بکنیم و مقدار اونها رو تغییر بدیم و اگر خواستیم مقادیر رو تغییر بدیم مثلا اون متغیر رو تغییر بدیم. پس اگر مثلا خواستیم اون مقدار زمان رو که تأخیر هستش رو تغییر بدیم میتونیم از یک متغیر استفاده کنیم. پس میتونیم بگیم پین شماره 13 رو در یک متغیر که از نوع اینتیجر هستش ذخیره بکنیم، مثلا 20. مشخص میکنیم پین شماره 13 رو به صورت در واقع شماره LED عنوان LED متغیر LED ذخیره. خب پس در جای دیگه میتونیم از به جای پین شماره 13 از متغیر LED استفاده کنیم و اون متغیر رو جایگزین کنیم. برنامه رو یک بار دیگه آپلود میکنیم و میبینیم که در واقع باز به همون صورت قبلی برنامه داره اجرا میشه و مشکلی روی سیستم نداره. خب دوستان عزیز تا اینجای مطالب اگر کسی سوالی داره لطفا مطرح بکنه و متوجه شد. خب پس ما با دستور int LED مشخص کردیم که یک متغیر LED رو از نوع اینتیجر مشخص کردیم و مقدار 10 رو به عنوان در متغیر LED در نظر گرفتیم و بعد در دستور اصلی با در واقع مشخص کردن پین مود گفتیم که متغیر LED به عنوان خروجی برنامه هستش که حالا متغیر LED مون همون پورت شماره 13 رو بهش اشاره می‌کنیم و بعد وارد برنامه شدیم و از متغیر LED استفاده کردیم، اون رو روشن کردیم با مقداری که به عنوان دیجیتال رایت براش در نظر گرفتیم در واقع مقدار اون رو به 5 ولت اختصاص دادیم و مقدارش رو در واقع ولتاژ رو اعمال کردیم و LED مون روشن شد.
از دستور دیلی استفاده کردیم که 1000 میلی ثانیه در واقع توقف میکنه و صبر میکنه و بعد به خط بعدی میره که LED رو در واقع خاموش میکنه و ولتاژ سطح پایین رو میده و بعد مجددا با دستور دیلی که مقدار 1000 میلی ثانیه هستش 1000 میلی ثانیه صبر میکنه و بعد LED مجددا روشن و خاموش میشه. خب دوستان عزیز، از اونجایی که این در واقع مبحثی که من دارم درس میدم از روی یک فیلم آموزشی هستش، متاسفانه امکان زوم کردن روش رو ندارم و پلیرمون امکان رو بهمون نمیده که زوم بکنیم روش و من دستورات رو براتون میخونم که شما هم سعی کنید دستورات رو یادداشت بکنید و ازش استفاده کنید. به علت پایین بودن وضوح تصویر من ازتون عذرخواهی میکنم و دستورات رو براتون میخونم که شما هم در جریان عملکرد اون قرار بدید. خب اگه سوالی هستش از کدها من در خدمتتون هستم، اگر نه که ادامه بدیم. مگنیتر رو اگر فعال بکنم فقط برای من زوم میکنه و قابلیت زوم کردن رو برای شما فعال نمیکنه دوست عزیزم. به خاطر همین مگنیتر هم غیر فعال در واقع عملکردش برای شما غیر فعال هستش. خب بریم ادامه مطالب رو سر. خب پس اگر من بخوام مجددا زمان دیلی رو تغییر بدم، میتونم یک متغیر دیگر رو به نام ویت تایم تعریف بکنیم در ابتدای برنامه. پس با دستور int ویت تایم مقدار اون رو 1000 در نظر میگیریم، مساوی 1000 قرار میدیم و میگیم که کامنت میذاریم که این مربوط به در مقدار تأخیری هستش که توی برنامه اعمال خواهد شد. خب پس ما این متغیر دیگر رو هم که تعریف کردیم میتونیم از زمان در واقع دیلی استفاده کنیم. پس ما توی برنامه هم میتونیم از به جای 1000 اون متغیر رو در واقع قرار بدیم و از اون استفاده کنیم که ویت تایم هستش. مجددا برنامه رو آپلود میکنیم و بعد در اینجا میبینید که ما خطایی رو گرفته که حالا نشون داده میشه. پس اگر دقت کنید میبینید که این متغیر در واقع در این برنامه تعریف نشده. پس اگر دقت بکنید متغیری که اینجا تعریف کردیم باید عیناً مثل هم باشه و در واقع کلمات دچار مشکل نباشه. یعنی چون حرف اول رو به صورت بزرگ نوشتیم در واقع این رو نمیشناسه، پس به حروف بزرگ و کوچیک حساس هستش برنامه مفهومی. پس اون رو درست میکنیم و اون رو کپی و پست میکنیم تا مطمئن بشیم که متغیر رو درست تعریف کردیم و بعد برنامه رو آپلود میکنیم تا توی حافظه قرار بگیره و بعد اجرا بشه و چراغ LED میبینید که خاموش و روشن میشه. خب حالا مقدار دیلی رو کمتر میکنیم و اون رو مقدارش رو 500 میذاریم و شما میبینید که LED تون وقتی آپلود میکنید به برنامه به صورت سریع اجرا میشه. این لحظه اگر اجازه بدید بذارید ببینم من اگر این مگنیت این لحظه دوستان عزیز اگر اجازه بدید
دوستان مکنیکر رو من فعال کردم، فقط میخوام ببینم که شما هم امکان در واقع نمایش در واقع به صورت درشت رو میبینید توی صفحه نمایش یا برای شما مقبول نیست نمایش. جواب میده؟ بسیار. پس ما کار رو با مکنیکر ادامه خواهیم داد و برنامه رو توضیح دادیم. خب دقت داشته باشید کامنت هایی که در این برنامه نوشته شده تاثیر توی برنامه ها نداره و فقط میتونید از اینها کمک بگیرید برای اینکه خط‌های برنامه‌ای که نوشته شده رو در واقع مورد بررسی قرار بدید و به فهم برنامه در بعدها به دوستان کمک کنید. پس سعی بکنید در تمامی برنامه اگر تونستید از کامنت ها استفاده بکنید تا افراد دیگه هم بتونن از این در واقع سیستم استفاده کنید. خب حالا اگر شما بخواید مدت زمان خاموش شدن و روشن شدن LED رو تغییر بدید، میتونید از دو متغیر استفاده کنید و یک متغیر دیگه تعریف بکنید که در واقع به تایم دوم باشه برای خاموش شدن، که حالا به تایم آن رو برای روشن شدن در نظر میگیریم و به تایم آف رو مثلا میذاریم مقدار 500. خب مجددا توی کامنتش رو کپی میکنیم و بعد اینجا اعمال میکنیم، پیست میکنیم و بعد توی برنامه اصلی هم از در واقع این متغیر استفاده میکنیم که کامنت آن و آف رو هم داشته باشیم. این آف میشه و قسمت بعدی میشه کامنت آن. خب اگر آپلود بکنیم احتمالا خطایی در متغیرها میبینید که در واقع متغیر ویت تایم رو دچار مشکل گرفته، این خط در واقع تعریف نشده و ایرور رو به ما داده. پس ما متغیر رو هم اسمش رو تغییر میدیم و به تایم آن رو میذاریم و فایل رو دوباره آپلود میکنیم و بعد LED شروع به چشمک زدن. خب حالا ما میتونیم مقدار در واقع روشن و خاموش شدن رو تغییر بدیم. مثلا زمان روشن شدن رو 900 میلی ثانیه بذاریم و زمان خاموش شدن رو 100 میلی ثانیه. برنامه رو آپلود میکنیم و بعد میبینیم که زمان روشن بودن بیشتر هستش و مدت زمان خاموش شدن کمتر هستش. سریع به حالت اولیه برمیگرده و روشن خاموش میشه. خب میتونید مدت زمان روشن شدن رو 100 بذارید و مدت زمان خاموش شدن رو 900 بذارید و دقت میکنید که در واقع LED تون 100 میلی ثانیه روشن میشه و بعد 900 میلی ثانیه خاموش هست و این متغیر به این صورت میتونه در واقع خاموش بشه. خب برای اینکه فرمت برنامه‌نویسیتون مرتب بشه میتونید هر کدوم از اینها رو با استفاده از کلید تب فاصله بدید و مشخص بکنید که در واقع این 4 دستور در این لوپ وجود داره و این یک دستور هم در لوپ در واقع در قسمت وید ستاقتون هست. خب و میتونید یک رو هم برای برنامه بنویسید و در کامند استفاده کنید. حالا ما اینجا آرگومنت رو در نظر میگیریم این هم هست. پس میتونید یک اسم رو برای برنامه‌تون در نظر بگیرید و توضیحاتش رو بنویسید که چه کاری هست.
حالا متنی که لازم دارید و میتونید برش بنویسید رو که برای به فهم برنامه بیشتر کمک بکنه، توضیح بده که برنامه چی هست رو اینجا بنویسید. اگر بخواید به صورت تک خطی در واقع کامنت بذارید، از دابل اسلش استفاده میکنید و اگر بخواید تک خطی در واقع از چند دستور بخواید استفاده میکنید، از اسلش استار استفاده میکنید. خب من از حالت زوم این رو خارج میکنم. خب مجددا به سایت در آردونیو میتونید برای شبیه سازی در واقع بردتون به سایت فریتزینک مراجعه کنید و با توجه به سیستم عاملی که دارید برنامه فریتزینک رو برای شبیه سازی بردهای آردونیو و در واقع برنامه‌تون دانلود بکنید و از اون استفاده کنید. خب ما نرم افزار فریتزینک رو هم بعد از اینکه نصب کردیم اجرا میکنیم. دقت داشته باشید که این برنامه فریتزینک هم وارد در محیط کار با این نرم افزار میشه. وارد قسمت برد میشیم و در واقع اینجا اسپیس رو بگیرید و بردتون رو میتونید جابجا کنید. هر کدوم از این پین ها رو اگر دقت کنید روش کلیک کنید میبینید که تمامی این نقاط به همدیگه متصل هستش و همه اونها زرد رنگ میشه، نشون میده که به همدیگه متصل هستش. برای پین های بالایی هم به همین صورت و پین های قسمت پایین به صورت عمودی و ستونی با هم متصل هستن و به این صورت میبینید که با هم مشخص شدن و به هم متصل هستن. پس ما برای شبیه سازی در واقع بردها از اینها استفاده میکنیم. پس از قسمت در واقع قسمت ابزارمون یک LED قرمز رنگ رو اضافه میکنیم و میگیم این LED در واقع 5 میلی اوم هستش و یک اوم مقاومت رو اضافه میکنیم برای اینکه بتونیم این LED رو جریانش رو محدود بکنیم و جریان زیادی از بدن نکشه و نسوزه. از یک مقاومت 10 کیلو اومی استفاده میکنیم و بعد نکته بعدی که برای بخش آردونیو در نظر میگیریم به بخش آردونیو میریم و آردونیو یونو رو اضافه میکنیم. خب مقاومت رو میتونید روتیت کنید، بچرخونید و بعد یک سرش رو بر اساس این مدار به LED وصل میشه و یک سرش به یکی از پین‌های آردونیو وصل میشه به عنوان خروجی و یک سر پین رو به LED وصل میکنید. در واقع به آنود یا مثبت LED باید وصل بشه و سر دیگه در واقع منفی LED به زمین متصل یا GND در واقع آردونیو رو متصل کنید. پس به این صورت ما این رو متصل میکنیم و بعد متوازن میکنیم و LEDمون رو به پایه شماره من VCC و GND رو وصل میکنه به برادبوردمون و رنگ پایه‌اش رو تغییر میدیم. رنگ GND رو زمین رو مشکی قرار میدیم و VCC رو قرمز. یک از مثبت به مقاومت میره، اون رو وصل میکنیم، رنگش رو قرمز در نظر میگیریم و میگه آلت رو نگه میدارید و یک سر LED رو متصل میکنید و پایه زمین رو هم وصل میکنید به قسمت منفی مقاومتی که هستش معمولا یک مقاومت بیشتر از 270 در نظر میگیریم و 330 رو استفاده میکنیم. با توجه به این کدهای رنگی که هستش میتونید تشخیص بدید که توی جدول در واقع تشخیص مقاومت ها میتونید این مقدار رو در نظر بگیرید. اینجا
خب همونجا که مشاهده میکنید LED رو متصل کردیم به سمت مقاومت، یک سر مقاومت رو به LED وصل کردیم و دیگر رو به پایه زمین یا GND وصل کردیم. اما نکته‌ای که وجود داره این هستش که LED سر مثبت و منفیش فرق میکنه و یک سر به مثبت وصل میشه و یک سر به منفی وصل میشه. خب یکی از راه‌های تشخیص این که کدوم سمت مثبت هست و کدوم سمت منفی این هستش که پایه مولدتر LED معمولا آنود یا مثبت هستش و از آنود رو باید به مثبت وصل بکنید. پس اینجا دقت میکنید که این کار اشتباه انجام شده. پس باید LED رو بچرخونیم و LED رو روتیت بدیم، رو بچرخونیم و بعد پایه ها رو متصل. پس الان درست متصل شد. پس یک راه این هستش که از روی دیتا شیت استفاده کنیم و یا یک راه این هستش که در واقع برآمدگی که کنار LED وجود داره مشخص میکنه که در واقع این پایه مثبت هستش. پس این انحنا برای سمت مثبت هست و خط مستقیم مسافت که اومده برای پایه منفی هستش. خب توی برنامه فیزیک پس در واقع شبیه سازیمون رو انجام دادیم و میتونیم وارد برنامه آردوینو بشیم و برنامه اون رو بنویسیم. اما قبل از اینکه وارد برنامه بورد آردوینو بشیم باید ببینیم که توی این حالت LED تماما روشن هستش و اگر ما بخوایم اون رو کنترل بکنیم که روشن و خاموش بکنیم باید یکی از پین‌ها رو به عنوان ورودی به LED بدیم. پس من اینجا VCC رو حذف میکنم و قطع میکنم و میگم که مثلا پین شماره 9 به عنوان در واقع پایه خروجی برای LED در نظر باشه. جای اون رو هم درست قرار میدیم که قشنگ مشخص باشه. متصل شده و بعد رنگش رو هم قرمز میکنم براتون و به این صورت مشخص کردیم که پایه شماره 9 به عنوان خروجی نداشت. پس اگر ما به پین شماره 9 دستور در واقع اعمال ولتاژ بدیم میتونیم این LED رو روشن و خاموش بکنیم. پس مجددا به برنامه آردوینو برمیگردیم. همونطور که قبلا توی برنامه نوشته شده فقط نیاز هستش که پین شماره 13 رو تغییر بدیم و در واقع اسم متغیر رو تغییر بدیم و عوض کنیم. ما باز پین شماره 9 رو مشخص کردیم که به عنوان در واقع فیل دستور هستش و بعد برنامه رو آپلود میکنیم و بعد میبینیم که از متغیر استفاده کردیم و این LED رد رو پس اینجا هم از اون نام استفاده میکنیم تا خطایی که توی برنامه رخ داده از بین بره. اینجا هم باید اسمش تغییر بکنه و بعد برنامه رو آپلود میکنیم. میبینید که خطا رفع شده و بعد برنامه به درستی انجام میشه و LED روی بورد اصلی انجام میشه. میتونید تغییرات رو انجام بدید و مقدار دیلی ها رو کم و زیاد بکنید. مثلا مقدار رو 500 بذارید که برنامه متغیر ها رو تغییر بدید و دیلی رو تغییر بکنید یا
طبق اون شماره که دارید تقویم. خب برنامه رو ذخیره میکنید و از این گزینه هم برای سیو کردن میتونید استفاده کنید. خب به این شکل از این برنامه ما استفاده کردیم برای اینکه بتونیم LED رو در نظر بگیریم. خب برای اینکه ما بتونیم LED رو به برتبورد وصل کنیم ما سیم ها رو قطع میکنیم و مقاومت رو بر روی برتبورد قرار میدیم، اون رو میچرخونیم پایش رو بر روی مثبت برتبورد و بعد LED رو با پایه های مشترکی که با مقاومت داره قرار میدیم و بعد خروجی اون رو هم به عنوان سیم های ورودی و خروجی ازش استفاده کنیم. این رو رنگ سیمش رو قرمز کنیم و بعد یک خروجی هم برای قسمت GND یا زمینی در بزنیم. رنگش هم مشکی هستش. و این شکل به صورت درست قرار داده شده و از برتبوردمون استفاده کرد. حتی میتونید برد آردوینوتون رو هم بچرخونید و به جاش رو تغییر و برای گرفتن وقتی روش کلیک بکنید متوجه میشید که تمامی خط وجود به اون در واقع درستی بس شده و به هم متصل است. خب ما رو جابجا میکنید و یک پایان به VCC وصل میکنید، یک پایان رو هم به GND وصل میکنید به صورت خوب مستقیما از در واقع برد در واقع پایه زمین بردمون هست یا GND هست. میتونیم از کلید شیفت رو نگه داریم و سیم ها رو از جایی که دوست داریم خلق کنیم. سیم مشکی مربوط به زمین هست و سیم قرمز مربوط به برد در واقع مثبت و VCC. خب دوستان عزیز، مطالب درسی که برای این جلسه در نظر گرفته بودیم اینجا به اتمام میرسه. توی این جلسه یاد گرفتیم که چجوری از برد آردوینو استفاده بکنیم و برنامه آردوینو رو براش یک برنامه بنویسیم و نحوه روشن و خاموش کردن LED در واقع خود برد اصلی آردوینو که پایه 13 اون رو متوجه شدیم و تونستیم با استفاده از LED و یکی از پایه‌های برد آردوینو اون رو در واقع به برد متصل بکنیم و در واقع با استفاده از دستوراتی که استفاده کردیم اون رو روشن و خاموش بکنیم. خب مطالب درسی این جلسه به اتمام میرسه. اگر دوستان عزیز تا اینجای مطالب سوالی نکته‌ای ابهامی دارن لطفا مطرح بکنن. در غیر این صورت که مطالب به اتمام رسیده برای جلسه آینده به عنوان تمرین شما با برنامه‌ای رو بنویسید برای برد در واقع آردوینو که بتونید دو تا LED رو، یک LED سبز یک LED قرمز رو در واقع به بردتون متصل بکنید و اونها رو به صورت متناوب روشن و خاموش بکنید. یک بار همزمان در واقع LED ها با هم روشن بشن و یک بار LED اول روشن بشه، LED دوم خاموش بشه و LED
اول وقتی خاموش شد LED دوم روشن میشه. این برنامه رو برای بورد آردوینو یونو بنویسید و پاسخش رو برای من ارسال بکنید. خب اگر دوستان سوالی دارن من در خدمتتون هستم.